بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. انشالله که همیشه حالتون خوب باشه، در پناه خداوند باشین. انشالله همیشه پر روزی باشین، پر برکت باشه زندگیاتون، شاد باشین. انشالله که دلتون خوش باشه همیشه و بی دغدغه باشین و هر مشکلی هم دارین تو زندگیتون انشالله به لطف و کرم و مرحمت خداوند مشکلتون حل بشه. خب عزیزان، پنجشنبه است و اموات خودمون رو فراموش نکنیم. مطمئناً به هر حال دوستانی داریم که از این دنیا رفتن، نزدیکانی عزیزانی داریم که از این دنیا رفتن. حتما براشون فاتحه بفرستین یا به نیتشون یک دور صلوات بفرستین. ثواب داره، مطمئن باشین یک جایی در این عالم این ثواب، این انرژی بهتون کمک میکنه. خب بریم با هم دیگه فیلم رو ببینیم، طولانی نشه که در انتها توضیح بدم. یه نکات خوبی داره که انشالله به درتون بخوره. با هم دیگه فیلم رو میبینیم. سلام استاد کاوه، وقتتون بخیر باشه. اولا که ممنون از اینکه اطلاعاتتون در اختیار ما قرار میدیم، چون نمیدونین واقعا چقدر آدم ناخواسته درگیر این موضوع میشن و چقدر اطلاعات شما میتونه آدم از مرگ نجات بده، اصلا مسیر زندگی آدم رو عوض کنه. خب اولی که من الان 25 سالمه، از 18 19 سالگی تقریبا 6 7 ساله که من درگیر این موضوع مشکلات ماورایی. حالا اولی که بخوام از خودم بگم، من نمیگم که حالا مثلا خیلی آدم خوبی ام و اینا. من تقریبا از سن تکلیف که مثلا 9 سالگی 10 سالگی باشه، به مدت مثلا 4 5 سال من همیشه نمازامو میخوندم، روزهامو میگرفتم. کلا خانواده‌مون تقریبا مذهبی طور بود که این چیزا تو اون جا افتاده بود. یکم که سنم رفت بالاتر، من کلا دیگه مثلا اینا رو بوستم گذاشتم کنار و اصلا هم دیگه مثلا نه روزه گرفتم نه نماز خوندم و اینا. ولی کلا اینجوری بودم که خیلی مثلا سعی می‌کردم حداقل آدم خوبی باشم، مثلا دروغ نمیگفتم، پشت کسی نمی‌زدم. هنوزم این کارو نمی‌کنم. یعنی ترجیح میدم که مثلا خیلی آدم مثلا درست زندگی کنه و اینا، حداقل چون کارماش و ایناشو مثلا اعتقاد داشتم. بعد یکم که گذشت، خب حالا مثلا دیگه مثلا یکم هم دور شده بودم از این موضوع و اینا. من تقریبا مدت 2 سال 3 سال بود درگیر بودم. حالا درگیری من چی بود؟ من میخوابیدم و اینکه همیشه من خواب میدیدم. یعنی مثلا به جایی رسیده بود که مامانم منو میبردش مثلا روانپزشک به من قورس میداد، گفتش که مثلا اعصابش آروم شه این بگیره بخواب، در صورتی که اصلا مشکل من ماورایی بود. بعد اینکه اینجوری بودش که می اومدن هر روز هر شب، یعنی یکی هر تایمی که حالا میخوابیدم مثلا یک گروهی مثلا میافتادن دنبال من، بعد منو چاقو میکردن و واقعا من درد میکشیدم وقتی بیدار شدم. من انقدر ناخونامو تو دستام فشار میدادم، تمام جای ناخونا قرمز قرمز میافتاد که مثلا اینجاش و مثلا زخم میشد. بعد 1 2 سال درگیر بودم. حالا به جز اینم من خیلی خوابای جنسی می‌دیدم، اینجوری که مثلا تو قیافه مثلا عزیزانم مثلا میومد من آزار جنسی می‌داد و واقعا من اذیت می‌شدم، خیلی حالم بد می‌شد. بعد اینکه من 1 2 سال درگیر این موضوع بودم مثلا، بعد حالا چیکار کردم؟ من البته این مشکل تقصیر خودم هم بود. چون من خیلی پیش فالگیر رفتم. من خیلی پیش فالگیر میرفتم، یعنی مثلا 20 تا فالگیر بگم کم گفتم. خیلی علاقه داشتم، خیلی هم میرفتم، نمیدونستم که این موضوع مثلا خیلی بده و اینا. بعد اینکه به جز اونم خیلی بعد اینکه مثلا این مشکلات برام پیش اومد، من اصلا نمیدونستم که الان من نمیشه دعانویس حل کنی. اصلا مامانم بهم میگه هیچ کس به من نمیگفت. بعد یکی گذاشت اینا، یکی از دوستان به من گفت بابا تو برو پیش دعانویس، مثلا مشکلات حل شد فلان اینا. من بالای مثلا میتونم بگم 10 تا 20 تا دعا از آدمای مختلف گرفتم، هیچ کدوم منو خوب نکرد که بدترم کرد. خیلی بد کردن حال منو. بعد حالا من مثلا از این ور یه سری چیزا یاد گرفته بودم، مثلا چه میدونم هنوزم حالا انجام میدم، من نمیدونم این کارا درسته یا نه، شما باید مثلا صحتشو تایید کنید و اینا. ولی مثلا یه سری کارا رو میکردم، میبینم داره جواب میده بهترم میکنم، اونو ادامه میدادم. مثلا اسفندی که مثلا همیشه دود میکنم، بعد به جز اونم آبو مثلا سرکه رو قاطی میکنم، سرکه استفیل قاطی میکنم، مثلا میپاشتم دور خونه که مثلا انرژی منفی و اینا کم بشه و اینا. قبل خوابم مثلا چارگل و اینا میخونم الان. حالا از اینجا بگم من کلا به غیر از اونم یه سری کارهای دیگه هم مثلا بودش که مثلا من احساس میکنم که خب حس شما من خیلی قویه. یعنی جوری که مثلا من به دوستم میگفتم به چیزی فکر کن، دست میزدم بهش میدیدم که اون داره به چی فکر میکنه. یا مثلا حتی الانم تمرین خاصی هم نکردم و آره یکم مدیتیشن و اینا انجام میدم، ولی مثلا اونم در اندازه مثلا 5 دقیقه مثلا ذهنمو ساکت کنم. ولی خب اینجوری بودش که من کلا مثلا احساس میکنم که مثلا کی الان داره به من فکر میکنه، یا مثلا کسی میخواد بهم زنگ بزنه، یا مثلا این چیزای تلپاتی و اینا من مثلا خیلی قوی بود. حالا کار به اینم ندارم. باز دو سه تا تجربه که خیلی دیگه واضح بود و اینا رو هم داشتم. حالا اینا رو هم میگم، شما حالا خودتون نظر خودتون رو بدین.
اول اینکه یکیش که خیلی عجیب بود، من تقریبا 1 ماه با یوتیوب شما آشنا شدم. تایمی که صدای شما پخش میشد تو اتاق من و من میفهمیدم که اینجوری باورتون نمیشه یه ترسی تو من میافتاد. حالا ترس سر چی؟ سر اینکه من احساس میکردم که مثلا یه سری انرژی تو اتاق منه مثلا به تلاطم افتادن. بعد در هیچ وقت یادم نمیره، من تا حالا نشده ضربه بخورم مثلا یه چیزی احساس کنم یکی مثلا به من زده. خب من تایمی که صدای شما قطع شد خوابیدم، تو خواب من اینوری که مثلا به پشت خوابیده بودم قشنگ احساس کردم که حالا نمیم روحم بود چی بود، تو خواب و بیداری بودم. 2 تا لغت قشنگ پشت کمرم احساس کردم که من پرت شدم، بیدار شدم. خب یعنی در این حد انگار که مثلا عصبانی شده باشم. اینجوری الانم مثلا اومدم این ویدیو رو بگیرم، نمیتونم بهتون بگم چند بار هیچ چیز میشد که من نگیرم این ویدیو رو، ولی خب باز من گرفتم. به جز اونم یه بار خیلی یه تایمی انقدر مشکلات من زیاد شده بود که من شب خوابیدم و فقط گریه میکردم، میگفتم خدایا تو من آوردی تو این دنیا، من نمیدونم دیگه، من خسته شدم، من نمیخوام، من خسته شدم. من یادم همونجوری با اشک من خوابم برد، انقدر گریه کردم نفهمیدم که خوابم برد. فقط خوابیدم که رفتم یه جایی، یه سری آدم هستش، یه جای سرسبزی بود مثلا همه چمن و اینا، من تو اونجا نشسته بودم داشتم گریه میکردم. اونجا پر آدم بود. یکی اومد، من هیچ وقت قیافه، حالا نه روح بود فرشته بود چی بود، من هیچ وقت قیافه‌اش رو ندیدم. گفت با من بیا، دست منو گرفت، ما رفتیم مثل یه جایی مثل آسانسور. من اینجا بودم، این سمت راست من بود، ولی من نمیتونستم کلمو اینوری کنم، کله من ثابت بود. من فقط احساس میکردم که کسی منو داره یه جایی میبره، این منو برد و اینا. بعد من اصلا نمیدونستم که من از همه جا بیخبر، من همونجوری رفتیم انگار یه جایی بود ما رو میبرد بالا، ما رفتیم بالا. بعد رفتم دیدم یه جا خیلی، من از بیرون مثلا داشتم نگاه میکردم، انگار یه محوطه‌ای بود خیلی قشنگ بود، مثلا حالا نمیدونم بهشت بود کجا بود، یه جایی بود که خیلی قشنگ بود. بعد بهم گفتم اینجا کجاست؟ گفت اینجا طبقه 7 دیگه. گفتم چی طبقه 7 یعنی چی؟ گفتش که خدا به من گفته، حالا نمیدونم دیگه چه جوری بود، ولی گفت به من خدا به من گفته که تو اینو بیارید اینجا رو بهش نشون بدید که این انقدر گریه نکنه با اینا. بعد گفتم که خب ولم کن، من میخوام برم همینجا. بعد گفتش که نه الان وقتش نیست. بعد من بیدار شدم. بعد من بیدار شدم و بعدش تازه دوزاری افتاد که اصلا خواب من مثلا چی بوده و اون لحظه تو خواب نفهمیدم که اصلا اونجا کجاست، که مثلا حالا بترسم بپرم یا اینا. یه بار دیگه هم که مثلا یه تجربه دیگه داشتم، تو خونه قبلیمون بودیم، ما اونجا خیلی هم داستان داشتیم، حالا اینجا یکم سبک‌تر من احساس می‌کنم. بعد تو این خونه‌مون هم اینجوری بودش که تو همون خونه قبلیمون اینجوری بودش که من خیلی ناراحت بودم از اینکه ما اونجای ما اینا علاوه مالی هم خیلی وضعمون بد شده بود و اینا. من از شنیده بودم که مادر امام زمان خیلی مثلا حاجت میده. همینجوری گریه کردم، تو حالت خواب و بیداری بودم، من حتی خواب نبودم ولی انقدر فشار عصبی روم بود من نمیتونستم راه برم، مثلا انقدر گریه کردم چشام به زور میدید دیگه. همینجوری گرفتم دراز کشیده بودم، گفتم که مثلا مادر امام زمان نرجس خاتون و اینا حاجت منو بده و فلان. همینجوری که داشتم گریه می‌کردم مثلا چشام مثلا یه چیزای زردی، نورای زرد می‌دیدم که مثلا مثل گل مثلا این رو من میپاشه و اینا. گفت تو حاجت رو گرفتی. بعد من بیدار شدم و اینا، چشام وا کردم و اینا، رفتم توی حالمون که مثلا برم یه لیوان آب بخورم، حالم بهتر شد. دیدم روی میز یه دونه کتابه که راجع به مثلا نشانه‌های امام زمان و ایناست، خیلی برام عجیب بود. من دیگه هیچ وقت اون کتابه رو ندیدم، مثلا نمیدونم چی شد. بعد من به بابام اینا گفتم که آره مثلا من همچین خوابی دیدم، گفتن ان شاءالله خیره و فلان و اینا. بعد دیگه من فرداش دیدم برام یه اس ام اس اومد که از بانک مثلا یه پول خیلی قلمبه ما برنده شدیم که تونستیم خونمون رو عوض کنیم، انقدر مثلا پول قلمبه بود و اینا. بعد مثلا اینجوری بود. بعد به جز اونم حالا میگم که خیلی مثلا من اذیت می‌کردم تو خواب و اینا، من هنوزم خیلی اذیت میشم. بعد به جز اونم من خیلی مشکلات ازدواجی و اینا دارم. حالا چه جوریه؟ اینجوریه که مثلا تا دقیقه آخر اوکی میشه، بعد مثلا نمیشه. اصلا مشکل اصلی من اینه، من میخوام بدونم که آیا مثلا مشکل ازدواج من ماوراییه یا مشکل از خودمه که مثلا حلش کنم. و واقعا از استاد کاوه میخوام که مثلا کمکم کنه، چون خیلی موضوع ذهن منو درگیر کرده. بعد من میگم که اوکی مثلا 10 نفر مشکل دارن، 20 نفر مشکل دارن، تو مثلا این همه آدم نمیشه که. بعد اینجوری هم که هیچ مشکلی نیست، تا لحظه آخر یه دفعه همه چیز کنسل میشه به خاطر یه موضوع الکی. بعد حالا من چیکار کردم؟ گفتن که عقیقه و اینا خیلی خوبه انجام بدید. قبل اونم من رفتم پیش یه دوم‌نویس، پیشش هم نرفتم، بهش گفتم این برای من فرستاد، تنها کسی که حال منو یکم بهتر کرد. چجوری بودش؟ من همشون خواب جنسی می‌دیدم و اینا، رفت پیام دادم به این دوم‌نویسه، یکی از دوستان معرفی کرده بود، پیام دادم بهش من که من همچین مشکلی دارم می‌بینم فلان و اینا. اینجوری هم بود که من واقعا آرزوی مرگ می‌کردم، گفتم خسته شدم آقا، نمی‌خوام، نه خوب این دنیا رو می‌خوام نه بد این دنیا رو.
بعد این به من یه دعایی داد و من سوزوندم خوردم و نمیدونم فلان و اینا. این دیگه یادمه من تو خوابیدم 2 روز بعد از اینکه این کاری که گفتم انجام دادم، یه جن کوتوله‌ای رو دیدم که خیلی زشت بود، مثلا سنش هم مثلا نمیدونم 50-60 ساله بود، نمیدونم چی بود، یه آدم کری، یه کیف دستش میگفت دیگه انقدر من اذیت نکن، من از زندگیت رفتم. بعد اون خوابای جنسی من تموم شد. خواب جنسی من. بعد به من یه دونه دعا، من چون ویدیو گرفتم دیگه گردنم ننداختم، یه دونه دعا به من داد مثل تو مومه، گفتش که اینو از گردنت آویزون کن. بعد من اینو همیشه از گردنم آویزون میکنم، تا ما که آویزون نمیکنم خیلی اذیت میشم. بعدش هم من عقیقه انجام دادم، ولی من چون نمیدونستم، من فکر کردم عقیقه انجام بدی دیگه اوکیه دیگه. بعدش هم چون نمیدونستم کسی کردم مشروب خوردم، من 2 بار بعد عقیقه مشروب خوردم، هنوز 40 عقیقه من تموم نشده. ولی احساس میکنم که مثلا حالا یکم شکست و اینا. بعدش تو ویدیو فهمیدم که نباید این کار میکردم. بعد اینجوری هم هستش که من کوچکترین مشروبی بخورم، گناهی بکنم، به قدر منو اذیت میکنن که نگم براتون. بعد کلا هم خیلی رو میبینم که مشکلات بخت رو دارن، ازتون خواهش میکنم واقعا این خیلی موضوع زیاد شده، من تو دوستای خودم میبینم خیلی میبینم، یه مثلا راهکاری بگیم واسه کسایی که مشکلات ماورایی دارن که بختشون به مشکل میخوره، این اتفاقا میفته، واقعا ممنون میشم دیگه. و میگم حالا مثلا از این دست مثلا چیزا من خیلی داشتم، حالا مثلا 2-3 تاشو گفتم بهتون که مثلا اینجوری بود، بعد به شکلی که من خیلی سایه میدیدم، من واقعا میدیدم. بعد مثلا زنگ زدیم به دعانویس، میگفتش که آره مثلا دیشب یه جنی اومده تو خونه‌شون گشته و رفته. مثلا تا اینکه یکی برای من دعا میگیره من میفهمم مثلا یکی برای من دعا گرفته، در این حد متوجه میشم که حتی فلانی. بعد اینم بگم تو خواب میدیدم، مثلا نمیدونستم جادوی وضو چیه، اون یعنی چی. من یه بار خوابیدم خیلی حالم بد بود، همه رابطه‌ام مثلا حتی با دوستام، کارم، همه چیم به هم میخورد. خواب دیدم 2 تا از دوستام قشنگ میشناختمشون، مادرش و خودش. خواب دیدم و اینا، حالا نمیدونم گناهشون رو نمیشونم، ولی خب حالا تو خواب دیدم که رفتن یه دونه عروسک بود، تو این سوزن میزدن، ورد میخوندم میشه یه دعانویس. من اصلا نمیدونستم همچین چیزی وجود داره. بعد گفتم والا من همچین خواب دیدم، بیدار شدم یه استغفار کردم فلان و اینا. بعد زنگ زدم مثلا به همون مرده، گفتش که آره همچین جادویی هست، تو خواب دیدی که فلانی رفته برات گرفتم. مثلا خیلی هم اذیتم میکنن و خیلی میدونم که مثلا این کارو میکنن. حالا خلاصه که اینجوری دیگه. بعد حالا من الان نمیدونم که اصلا کار درست چیه، کار غلط چیه. ازتون خواهش میکنم که کمک کنید حداقل پاکسازی بشم، یا مثلا هم جوانایی که مثل من توی راه ناخواسته افتادن پاکسازی بشن، واقعا به خیرم بشن دیگه. دستتون درد نکنه. ممنونم. سلام مجدد خدمت همه دوستان عزیز. کلیپ رو با هم دیگه دیدیم، چندین موارد رو نوشتم توضیح میدیم که انشالله به درد همگی خورده باشه. اولین موردی که پیش میاد که ببینین اشخاصی که گرفتار موجودات تاریکی میشن، حالا به هر نحوی، حالا وراثتی باشه، اتلسم و جادویی اومده باشه، جن عاشق باشه، فرقی نمیکنه. معمولا چیزی که زیاد دیده شده، اینا میان توی خواب یک فامیل رو به شما نشون میدن که مثلا اون فامیلتون داره برای شما سحر و جادو مینویسه. همینجوری که توی این فیلم دیدین، این خانم گفتن که توی خواب دیده بودن که یکی از آشناها براشون جادوی ودو زده بوده، در صورتی که ایشون اصلا جادوی ودو ندارن. خب و اصلا همچین جادویی نیست، ولی معمولا این اتفاق میفته. این موجودات میان توی خواب یکی از نزدیکان، دوستان، آشنایان، علل خصوص کسی که مثلا یکم بهش بدبین هستی، خب میان بهت نشون میدن، یا اصلا یه نفر که اصلا بهش فکر نمی کنی خودشونو شبیه اون میکنن و توی خواب بهت نشون میدن. خب اینی که تو خواب بهتون نشون میدن به این دلیله که تونستن به کانالهای خواب شما راه پیدا کنن. خب اگر موجودیه که پیشتونه، یعنی بهتون وصل شده، خب به کانال خوابت اتصال زده. کانالهای خواب هم 1-2 نیستن، شاید هزاران کانال خواب وجود داشته باشه. به خاطر همین یکی از بهترین راههایی که میتونن این موجودات شخص و گول بزنن، یعنی که گولت میزنه و این گول زدن توی خواب یه نفر رو بهت نشون میده که این داره برای تو جادو میزنه. شما باعث میشه ترس بگیری، استرس بگیری، خشمی نسبت به طرف داشته باشی و از همه مهمتر باعث میشه یه سری تصمیمات بگیری، یه سری تصمیمات اشتباه. اولین مورد، پات باز میشه پیش دعانویس. خب داری یه خوابی رو میبینی، حالا 1 بار 2 بار 3 بار خوابی دیدی،
که فلان شخص حالا دوستان یا فامیلت اومده داره برای تو سحر و جادو میزنه، خب این باعث میشه شما بری پیش دعانویس. خب دعانویس هم طبق معمول باید دعا بده دیگه، قلمشو برداره یه چیزی بنویسه و یه سری کارا انجام بده که اصطلاحاً اون طلسم جادوی تو رو یعنی باطل کرده. و معمولاً هم به همین شکله. شما به هر کسی که بگی ما، یعنی بیشتر دیگه، حالا ما میگیم 90% مردم، شما وقتی بهشون بگی من خواب فلانی رو دیدم که داره برام دعا میزنه، خب اونم سری میگه بله حتما برات دعا زده، از اینا بعید نیست، میدونیم. و متاسفانه میبینی اطرافیان هم طرفش تحریک میکنن. خب از این مورد کلا دوستان توجه نکنیم به این خوابا و هر چیز ضعف نشون بدی نسبت به خوابت، اون خواب برای تو تکرار میشه، حالا به شکل‌ها و نوعای مختلف. خب گاهن میشه که اصلا ببینی یه کسایی هستن، زیاد هستن، خب کامنت میذارن، طرف مدام میگه من دشمن دارم، من دشمن دارم، من دشمن دارم، میدونی. حالا بعضی هاشون میرن پیش دعانویسا، مرتب یکی یکی پیش انواع و اقسام دعانویس میرن که دشمن رو دفع کنن، این دشمن فرضی که تو ذهنش ساخته. خب بعضی هاشون هم خب پیش دعانویس نمیرن، ولی از اون طرف مدام هی خودخوری من دشمن دارم، من دشمن دارم، اینا نمیذارم من زندگی کنم. خب به جای اینکه روزتو این شکلی بگذرونی، توکل به خدا کن. توکل به خدا کردن فقط به زبان نیست دوستان عزیز، در عمل باید شما توکلت واقعا به خدا باشه. به جای این کار دعای توسل بخون، دعای معراج بخون، دعای گنج العرش بخون، میدونی هر روز یک بار بعد نمازت بخون، نماز بخون. به جای اینکه هی بیای به خودت بگی من دشمن دارم، من دشمن دارم. متاسفانه این مورد ما خیلی داریم و هر چی هم بهش میگه آقا والا بلا تو دشمنی نداری که بره برات سحر و جادو بزنه. اگر رزقت مورد داره بیا خودتو نگاه کن. خب معمولا خانوما پیگیر این قضیه ها هستن. خب آقا بیا ببین شاید شوهرت داره مال حرام میاره، شاید شوهرت داره پول ناحق کسایی میگیره، شاید اصلا همسرت یه اشتباهاتی داره انجام میده که تأثیر گذاشته روی رزقتون، و برعکس شاید اصلا خانومه داره یه حرکتای انجام میده دور از چشم شوهره یا با هماهنگی شوهره. خب همه اینا اصطلاح عامیانه و امروزی میگن کارما، اینا کارما داره بهتون بر میگرده و خیر و برکت رو از زندگیتون میبره. از یه طرف میای افکار توطئه توی ذهنت میسازی و مدام هی میگی من دشمن دارم. خب وقتی زیاد اینو تکرار کنی جذبش میکنی، دشمن رو جذب میکنی. نباید زیاد بگی این اصلا یعنی چی دشمن دارم؟ خب چرا باید دشمن داشته باشی؟ فقط میگه شما با همسرتون میونت خوبه؟ کلی آدم هست تو این دنیا زن و شوهر اخلاقشون با هم خوبه، همه چی هم اوکیه، میگه فقط شما این. خب مثلا چرا باید دشمن داشته باشی؟ سر چه چیزی دشمن داشته باشی؟ یا دیگران رو اذیت کردی که دشمن پیدا میکنی، یا اینکه حالا اون تفکر خودتو میگم ها که مدام بعضیا هی میان میگم ما دشمن داریم و ما 2 سال داریم به هر دری میزنیم که بهش بگیم آقا شما دشمن نداری، والا بلا دشمن نداری، این افکار از خودت دور کن، زندگی کن. چرا زندگی تو داری حروم میکنی؟ چرا به خدا تو اون دنیا باید جواب بدی این روزگارتو به این مسخرگی گذروندی؟ هی با فکر دشمن داشتن رزقت کمه دشمن دارم، رزقم کمه دشمن دارم. یکم از راه درستش پیش برو، یکم توکلتو به خدا بهتر کن. خب برگردیم سر فیلمی که دیدیم. پس گفتم در مورد خوابا به این خوابا زیاد اعتماد نکنین، اکثرا گول میزنن، مثل همین خانمی که فیلمشون دیدیم گولشون زده بودن. مورد بعدی ایشون گفتن تو هر تایمی که مثلا میخوابیده خواب میدیده. مسلما اشخاصی که درگیر میشن تو ماورا، خب و از اونجایی که اون موجود بخواد سریعتر کارشو انجام بده که بتونه ارتباط بگیره، یعنی یه کاری بکنه که راحت توی خواب بتونه خودشو معرفی کنه،
یا توی بیداری بتونه خودشو نشون بده، مرتب روی حاله بدن و کالبدهای شخص، یعنی 7 کالبد، یه دونه از اون کالبدها مدام کار میکنه. و کسی که تو هر تایمی خوابش میره قبل از اون 100% متوجه میشه که این خواب رفتن طبیعی نی، یه سنگینی طبیعی نی، و میدونه الان قرار یه خوابی ببینه، میدونه الان خوابی که میبینه به اون موجود ربط داره. خب ایشون جن عاشق داشتن. خب جن عاشق معمولا همین شکلیه، مدام شخص رو زیاد میخوابونه و این خوابی هم که میره اصلا طبیعی نیست. میدونی؟ حالا که خواب ببینه یا نبینه رو کار نداریم، اصلا زیاد میخوابه، خیلی بیش از اندازه. حالا بعضیا بیمارن، ما کاری با اونا نداریم، طرف بیماره باید بره دکتر، اینا خب هیچ. این مسئله. مورد بعدی، خب ایشون قرص آرام بخش هم میخوردن. ببینیم کسی که تو این شرایط باشه، درگیر مثلا جن عاشقه یا درگیری ماورایی داره، وقتی میاد یک سری قرصای آرام بخش میخوره شاید اوایلش کمکی بهش بکنه. خب ولی از اونجایی که اون قرص شخص رو به راحتی کمک میکنه شخص توی خلسه ورود بره و توی خواب سنگین، طرف قرص میخوره خوابش خیلی سنگین میشه و به راحتی کالبدش خارج میشه دیگه، و اون موجودم چون وصل شده، اتصال زده، میتونه راحت کالبد کار کنه. یعنی یه جورایی برای اون موجود خیلی خوبه این مسئله. این مورد دیگه، ببینید تا اونجایی که میتونید اصلا قرص خواب تو زندگیاتون نخورین، قرصای آرام بخش نخورید. شاید اوایل یک کم شما آروم بشی، ولی به مرور گرفتار اون قرص میشی و اعصابت بیشتر ضعیف میشه. مورد بعدی گفتن که توی خواب بهشون ضربه میزدن، چاقو میزدن و زمانی که از خواب بیدار میشده بدنش درد میگرفته یا حالا اون تاثیرات فیزیکی روی بدنش میافتاده. آره این اتفاق میفته و واقعیه. و به چه شکله؟ چون کالبد شما داره ضربه میخوره. یعنی این خود منم کالبد مثلا ذهنیم که میشه مال چاکرای قلب، یا کالبد اسیری یا کالبد اختریم. خب وقتی میخوابم این کالبده که میره تو دنیاهای موازی، این کالبد مثلا کالبد اختریه. خب این کالبد زمانی که میخوابی این در دنیاهای موازیه. اصلا خوابهایی که میبینیم، همه ما خواب میبینیم، خوابمون با همین کالبدامونه دیگه. این از این لحاظ. حالا این کالبد شما ورود کرده به دنیای موازی و اون اجنه، بذار این خودکار بیارم براتون قشنگ توضیح بدم. این جن است، مثلا این انسانه. خب این موجود کالبد رو میکشونه سمت خودش. چطور میتونه کالبد رو بکشونه سمت خودش؟ یعنی تو اون لایه موازی یا هر جایی که هست، چون اتصال زده، یعنی از قبل به این انسانه وصل شده. به چیش وصل شده؟ به بند الهی، همون اتصال بند الهی. خب اصل کار اونه دیگه. الباقی روند کاره که میان به ذهن وصل میشن یا چاکرای چشم سوم یا چاکراهای دیگه. اول باید به بند اتصال الهیت وصل بشن که از هر جای عالم، هر لایه دنیای موازی بتونن کنترلت کنن، که بتونن کالبدات رو کنترل بکنن. نه که کنترل کامل ها، نه، تو همین حالت خواب و خلسه. و این کالبد رو ورود میده تو دنیای خودش. خب قاعدتاً همه انسان ها هوشیاری دارن دیگه، همه دارن. حالا یه عده هستن اکثرا میگن آقا مثلا من یادم میره، تو ذهنم نمیمونه توی خواب بگم لا اله الا الله. خب اگر توی بیداری زیاد این ذکر رو بگی قاعدتاً توی خوابم یادت میمونه. ولی از اونجایی که این شخص مثلا این خانم هستن که فیلمشو دیدیم، یا حالا هر کسی که درگیرتون بود دنیای ماورا، از اونجایی که میدونه درگیر تو دنیای ماورا و زیادم خواب دیده و زیادم اتفاق ماورایی براش افتاده، این خواهناخواه کالبدش آگاهه، ذهنش آگاهه. خب به اون آگاهی رسیده و توی خواب شاید اولش فرار بکنه، شاید یه بار خواب ببینه فرار کنه، 2 بار خواب ببینه فرار کنه، بار سوم وای میسه باشون درگیر میشه. قاعدتا اکثرا همین شکلی هم. وقتی درگیر میشی اون موجودو که
کم پیش میاد به شکل‌های مختلف، مثلا به شکل همون خود اجنه ببینید، بیشتر به شکل انسان میبینید، یا خودشون شبیه یکی از فامیلا میکنه یا یکی از دوستاتون، یا اصلا نه یه آدم غریبیه شبیه انسانه. بیشتر خودشونو به این شکل نشون میدن. با درگیر میشه و وقتی میزنتت خب واقعا داره میزنه، واقعا داره کالبدتو میزنه. دقیقا همین مسجن همون موقع اتفاق میفته دیگه، به کالبد دست زده. ضربه جن همون موقع اتفاق میفته، به کالبدت ضربه میزنه. و وقتی از خواب بیدار میشی، مثلا چیزی که این خانم گفت با چاقو اینجوری منو میزد، خب مثلا تو دستت زده، وقتی از خواب بیدار میشی دست درد میکنه. این یه چیز طبیعیه. پس چی داره ضربه میخوره؟ کالبد. متوجهین؟ حالا من گاهن میگم آقا موجودات ماورا یا دنیای ماورا یا کالبدها به نوعی مادی هستند، دقیقا همینه دیگه، همین بحثه. یکی از دلایلی که آقا ما میگیم اون موجودات وجود ندارن، بعضیا هست دیگه منکر ماورا میشن، موجودات دیگری غیر از انسان. پس این خواب معنیش چی میشه؟ پس چرا باید با یه موجودی درگیر بشه تو خواب، بعد وقتی بیدار میشه بدنش همون نقطه داره درد میکنه و چند روز هم درد میگیره. حتی گاهن توی خواب دیدی میگیرنت، مثلا دارن خفت میکنن، وقتی بیدار میشی قشنگ انگشتا رو گلوی خودت حس میکنی، یا مچ دستتو محکم گرفته، وقتی از خواب بیدار میشی حسش میکنی. خب این کالبدته. خب هر وقت این اتفاق براتون افتاد، حتما وقتی از خواب بیدار شدیم مثلا دست درد میکنه، یه مقدار دست رو خیس بکن، تر بکن، نمک بریز روش، خوب نمک بریز. بعد وقتی نمک هم میریزی شروع بکن ناس و فلق بخون، چارقل بخون، آیت الکرسی بخون. یه تقریبا یه 2-3 دقیقه این نمک رو دستت باشه، دستتو بشور. اگه بعد نیم ساعت دیدی هنوز دردش هست، یه 3-4 بار در طول روز این کار رو انجام بده، کالبد ترمیم میشه. قرآن بخون، رقیه شرعی گوش بده. کالبد انسان مثل ما نیست که پوست و گوش داشته باشه، یه شکل دیگه ای از انرژیه. خب یه نوع دیگه است. اون کالبد وقتی قرآن میخونی ترمیم میشه، قرآن ترمیمش میکنه، نماز ترمیمش میکنه. ببینید تمام ادیان نماز رو دارن، هر کدوم به یه شکلی. یکی از دلایلی که حالا ما میگیم اسلام تکمیل تره و نماز توی اسلام تکمیل تره همینه دیگه. خداوند رحمان و رحیم، خداوند بزرگوار، خب میدونست به هر حال این خاتم انبیا رو داره میفرسته و اینا کسایی هستن که عصر آخر از زمان رو تجربه میکنن و در عصر آخر زمان خواه ناخواه شیاطین به زمین راه پیدا میکنن و استارتش هم خورده دیگه، داره شروع میشه. شیاطین جنی به زمین راه پیدا میکنن و این نماز اول وقت مخصوصا جلوی همه این مسائل رو میگیره. نماز حاله بدن انسان رو تکمیل میکنه، نماز انرژی منفی رو خروج میده، انرژی مثبت وارد میکنه. نماز اصطلاحاً 150 گونه موجود ماورایی رو از شما دور میکنه. متوجهین؟ اینقدر نماز خوبه. علل خصوص قوی باشی، یعنی اینجوری نباشه حین نماز اگه حس کردی یه موجودی داره نگات میکنه نمازتو بشکنی. باید توکل به خدا توکل قلبی باشه، واقعی باشه. قلبی یعنی چی؟ ببینید شما باید از ذهن، از عقل به قلب اتصال پیدا بکنی. یه مثال براتون میزنم. مثلا شما یه شخصی از فامیل فوت میکنه، از دنیا میره و موقعی که میخوان خاکش کنن میترسی بری جنازه‌شو نگاه کنی. خیلی ها اینجوری میشن. خب مرده، اون انسان بوده، این همین انسانه 2 روز قبل پیش تو بوده، داشته باهات میگفته، میخندیده، اصلا شما رفیق بودین، رابطه نزدیکی با هم داشتید. خب چجوریه که الان فوت کرده شما میترسی جنازه‌شو نگاه کنی؟ چجوریه وقتی جنازه‌شو نگاه میکنی تا 10 روز درگیری، ترس داری؟ این میشه همون مبحث عقلی، هنوز به قلب وصل نشده. حالا مال کی به قلب وصل میشه؟ مال کسی که قد تو غسال خونه داره کار میکنه، همون مردشور عامیانه که میگیم.
خیلی راحت جنازه رو میارن میشوره تموم. خیلی هاشون کنار جنازه ها میخوابن. چرا رسیده به قلب؟ دلیلش چیه که ترس نداره؟ دلیل اولش تکرار این مسئله است. دلیل دومش این تکرار باعث شده این شخص ایمانش به یقین تبدیل بشه. تکرار و مکررات اون کاره که باعث میشه براش عادی بشه. خب طرف فوت کرده از دنیا رفته، خدا رحمتش کنه، یه جنازه است بر خاک بشه. یه آدم تا دیروز تا 1 ساعت پیش زنده بود. ما اگه میدیدیمش تو خیابون مثلا دست میدادیم، روبوسی میکردیم. حالا فوت کرده، چرا باید بترسیم؟ این هم مباحث عقلیه. میترسی. ببین مباحث قلبی دیگه نمیترسی، اصل ماجرا رو میدونی، ایمانت به یقین تبدیل شده به خاطر مکررات. به خاطر همین میگن تو مباحث سیر و سلوکی و عرفانی میگن آقا ذکر گفتن باید دائم الذکر بشی. دائم الذکر شدن از ذهن به قلب وصل میکنه. دیگه شما هر موضوعی رو با این دوتا چشم سر یا چشم زمینی نمیبینی، با چشم دلت میبینی. قلبش بصیرت پیدا میکنه، گوشش بصیرت پیدا میکنه، کلامش بصیرت پیدا میکنه. چرا؟ چون مدام داره ذکر میگه. یه نفر خیره، مدام داره کمک میکنه به ایتام، کمک میکنه به کسایی که ضعیف هستن. این مکررات ایمانو به یقین تبدیل میکنه، چشم دل رو روشن میکنه. یکی از دلایلی که میگیم باید دائم الذکر باشی همینه. یکی از دلایلی که میگم آقا برای نمازت اهمیت بده، به نمازت اهمیت بده، براش وقت بذار و اول وقت بخون. این زمان داره، ساعت داره. وقتی نمازتو میخونی این مکررات ایمان شما رو به یقین تبدیل میکنه. ارتباطت قوی تر میشه، قلبت پاک میشه، قلبت روشن میشه و بینا میشه. خب بریم سر فیلمی که دیدیم. در مورد ضربه به کالبدو گفتن. خب ایشون گفتن که دیدن خواب جنسی. ببینین من قبلا صحبت کردم، ما یه اجنه داریم اصطلاحاً اجنه عاشقن، یه اجنه داریم بهشون میگیم اجنه فاسد. اینا فاسدن، میان یه سری کارا انجام میدن بعدش هم میره، اصلا زیادم براش مهم نیست. تو ماورا هم به خاطر اون خانم خودشو زیاد درگیر نمیکنه. متوجهین؟ ولی اونایی که میشن اجنه عاشق تو ماورا هم خیلی هاشون درگیر میشن، اصلا به این راحتی ول نمیکنه شخصو. به خاطر همین اکثر اجنه‌های عاشق باید از بین برن. چرا؟ چون واقعا عاشق شده. و اجنه یه سری موجودات احساسی هستن. کلا موجودات ماورایی خیلی احساسی تر از انسان ها هستن. همشون نور و تاریکی فرقی نمیکنن. حالا ما جن عاشق مسلمون نداریم. اگر هر جای شنیدی طرف بهت گفت من جن مسلمون دارم یا رحمانی دارم عاشقمه، این دروغه. یا ازدواج کرده، دروغه. ازدواج با گونه دیگه خلاف قانون الهیه و اگر اون جن مسلمونه نباید خلاف قانون الهی رفتار کنه. پس متاسفانه ما داریم میبینیم تو بعضی از کلیپ های فیلم های دنیای مجازی طرف میاد میگه من جن مسلمون دارم، با هم ازدواج کرده، ازش بچه دارم. این حرفا جن مسلمون همچین کاری رو نمیکنه، جنی که خدایی همچین کاری نمیکنه. خب متاسفانه این جنای عاشق اکثرا جنای فاسد این کار میکنن، ولی جنای عاشق هم بعضی وقتا این کار رو میکنن. به چهره فامیل میاد توی خوابت، گاهن حتی خانواده‌ات. استغفرالله. مثلا دانشگاه میری، پسرایی که تو دانشگاهن اگر آقا باشه گرفتاره، مثلا میبینی با دخترایی که تو دانشگاهن به چهره اونا میاد. پسری هست توی فامیل میدونی این پسره یه حسی به تو داره، یا خود توی خانم به اون حسی داری، جنه خودشو شبیه اون میکنه میاد تو خوابت. اکثرا جن
فاسد این کار رو میکنه، ولی جن عاشق هم بله انجام میده. و چرا این کار رو میکنه؟ اینا خب نمیتونن یهویی بیان تو خواب طرف خب بگه من جنم عاشقت شدم میخوام باهات ازدواج کنم و طرف میترسه، وحشت میکنه، اقدام میکنه برای این مسائل. اوایلش با این حالتا میان جلو، خوابای مختلف طرفو بعد گرفتار میکنه. اول خوابای جنسی زیاد میبینه، بعد خوابای جنسیش دیر به دیر میشه. چرا دیر به دیر میشه؟ ببینین یه جن هم زیاد نمیتونه با کالبد یک انسان نزدیکی کنه، بیش از اندازه رو دارم میگم، یعنی هر شب نمیشه. خب به هر حال هم اون یه انرژی داره، هم انسانه یه انرژی داره، همون کالبد انسان انرژیش 4 عنصر است. خب احتمال داره یک لحظه توی خواب آگاه بشه که اینی که داره باش این کارو میکنه جنه و بگیرین و بکشه. با خاطر همین اکثر جنات توی خواب زیاد نزدیک نمیشن از کسانی که آگاه هستن و نمیترسن، چون میدونه بگیرش کشتتش. متوجهین؟ اونایی که میترسن گرفتار میشن، یا اونایی که میان یه دلرحمیای الکی به کار میبرن، اینا هن که گرفتار میشن. کسایی که ناآگاهن گرفتار میشن. به خاطر همین بحث انرژیه. خب بالاخره این مثلا اون انسان 4 عنصره، این تک عنصره. خب هر شب بخواد تو خواب نزدیک کنه خود این جنه بین میره. ولی چرا طرف مثلا میاد هر شب میبینه این مسئله رو؟ چون دیگه ذهنش داره براش میسازه. و معمولا این جنای عاشق یه مدتی دور میشن، اتصالی که زده رو خب نشون میذاره دیگه، نشونشه که گذشته رو شخص دیگه دور میشه، یک ماهی نیستش. یهو میبینی طرف یک ماه اصلا دیگه خواب جنسی نمیبینه، اصلا نمیبینه خواب جنسی. چرا؟ چون به اون جنم اذیت میشه، نمیتونه با یه 4 عنصر اینقدر هر شب دور میشه. به خاطر این وقتی دور میشه انرژیشو به دست میاره، ولی میبینی انسانه ولی داره هنوز خوابه رو میبینه. این دیگه ساخته ذهنشه، اون ترس است. به خاطر همین جنه خیلی دور میشه که این جذبش نکنه توی خواب. از اون ترسش میترسه، شب میخواد بخوابه، میدونه الان بخوابه یعنی یه موجودی یا یکی میاد تو خوابش باش نزدیکی میکنه دیگه. خاطر همین جنه خیلی دور میشه. این مسئله خیلی مهم بود که گفتم، حتما برای خیلی ها پیش اومده. و میان تو این مدت طرف و با هر ترفند و کلکی یه کاریش میکنن بره پیش فالگیر، پیش دعانویس، هی بقولن انرژیشو آلوده بکنن، تاریک بکنن، انرژیشو سیاه بکنن، این گوی معنویشو آلوده بکنن، چاکراهاشو آلوده بکنن، حاله بدنشو آلوده بکنن که بتونن نزدیک بشن، بتونن بمونن همیشه. تو دنیای موازی رو میگم ها، توی خواب، توی بیداری که اتفاق نمیفته، اون هستش این هم هستش. اینه که عدلایه. خب این موجود کلن از بچگی پیش شما بوده متاسفانه، و وراثتی هم نیست که بگیم قبلا مثلا پیش فامیلات بوده، اجدادت بوده، نه، تو همون بچگی اماره خونه بوده این جنه. همون قد کوتاهی که خوابشو دیدی یه ساک تو دستش بوده داشته میرفته، این اماره خونه بوده و از همون بچگی از شما خوشش اومده متاسفانه و این روال رو پیش برده. یکی از دلایلی که ما میگیم چه آقا چه خانم وقتی میخوای لباس عوض کنی تو خونه بسم الله الرحمن الرحیم بگو، یکیش همینه. یکی از دلایلی که میگیم، البته من منظورم با این خانم محترمی که فیلم دادن نیست، کلی دارم میگم که بدونین، یکی از دلایلی که میگیم آقا لخت توی خونه نگردید، شبا لخت نخوابید، همین مسائل دوستان عزیز. چرا پیغمبر بزرگوار ما خاتم انبیا صلوات الله علیه میگفتن آقا موقع لباس عوض کردن بسم الله الرحمن الرحیم بگین؟ خب یه چیزی میدونست. این بسم الله الرحمن الرحیم گفتن باعث میشه اون موجود تو رو نبینه حین لباس عوض کردن و احتمال داره عاشقت بشه. اصلا احتمال داره عاشقت نشه، جن فاسد باشه. میگه ما تو انسان ها آدم فاسد نداریم،
تو اونا هم داریم. چه فرقی میکنه؟ و انسان ها خوشگلترن دیگه. یه چیزی که خودشون میگن دیگه، میگن مثلا شما انسان ها قشنگ ترید. این اتفاقی میفته. پس لخت نخوابینی، کارا رو نکنی. و مورد دیگه، خب شما یه تعداد زیادی هم دعا گرفتید. خب این تعداد زیادی دعا که گرفتین، یک سری موکلای جادو پیشتون بودن ولی الان خدا رو شکر نیستن، باطل شده. یه خوابی دیدین که دعا کردین و اینا، خواستین حاجت بگیرین، خواب دیدین که نوری روی شما رخته شد. خب این نوری که روی شما رخته شد باعث شده حاله بدنتون پاکسازی بشه، این هسته معنویتون پاکسازی بشه و هر چی سحر و جادو که خودتون رفتین گرفتین باطل بشه. خدا رو شکر همش باطل شده. یعنی الان به اسم شما دعا و جادویی در دنیای ماورا نیست. فقط یه مورد بیشتر نیست. اون مورد هم چیه؟ شما رفتی پیش یه دانویس، اون دانویس این جن عاشقه رو ازت دور کرد که خوابش رو دیدی. این طلسم فقط هست. این طلسمه چرا هستش؟ شما بعد از اون خوابی که دیدی نور رختن رود این طلسم رو گرفتی. قبلش نبوده. اگه قبلش بود اینم باطل می شده، ولی چون بعدش رفتی گرفتی، این طلسم هنوز هست، هنوز وجود داره و یه موکل داره روش. اون موکله این جن عاشق شما رو زده. جن عاشق همون قد کوتاه بوده. ساکی هم که میبینید، ببینین اینو کلا میگم بدونید، توی خواب یا توی برون فکینی اگر موجودی دیدین مثلا ساک تو دستش داره از خونت میره بیرون، دو تا موضوع مهم. یکی این که این موجود خیلی وقت هستش، بحث 1-2 سال نیست، خیلی وقت این هستش. خب مورد دوم، این دیگه کلا رفته. یعنی چی؟ این اصلا اینقدر اونجا زندگی کرده که کلی وسیله داشته اونجا، اصلا خونهش بوده، زندگیش اونجا بوده. به خاطر همین تو خواب و یا برون فکری شب ببینیشون با ساک بودن. پس یه مورد دیگه این که گفتی من کلیپ های شما رو دیدم، یه ترسی افتاد تو وجودم و اینا. بله این مال همون موکلای اون طلسم است و همون جن عاشقته. جن عاشقت الان پیشت نیست، خب ولی روشش رو عوض کرده، رفته از پیش شما رفته، ولی یه وقتایی میاد یه فضولیایی داره میکنه. چرا؟ چون شما حصار ماورایی نشدی، اتصالت در از قطع نشده. یعنی چی؟ این بند اتصالت دیگه. خب این بند اتصاله، همین که بالای جنده به این وصل شده، این اتصاله از این قطع نشده. شما یه طلسم محافظتی داری، طلسم محافظتیت اینو دور کرده که بهتم گفت من دارم میرم. تازه اون موقع اومده چهره واقعیشو به تو نشون داده که گفتی یه پیر مردی بوده، ولی اتصاله هنوز هست. ولی متاسفانه به خاطر طلسمی که داری یه موجود دیگه هم اتصال زده. اینجا این داستانه. حالا شما رفتی عقیقه زدی ولی متاسفانه رفتی مشروب خوردی. ببین عقیقه وقتی انجام میدین تا 4 روز بعدش باید خیلی رعایت بکنین. مشروب نخورین، کار بدی انجام ندین، گناهی نکنین. چرا؟ چون تو این 4 روز داره حاله بدن شما حصار میشه، ترمیم میشه و حصار میخونید. این حصاری که بعد از عقیقه خورده میشه خیلی قویه و دیگه موجودات ماورایی نمیتونن شما رو ببینن. متوجه این؟ حصارتون خیلی قوی میشه. ولی اگه بیای یه اشتباهی بکنی احتمال داره این حصار بسته نشه. این مشکل اینجاست. حالا برای شما باید 4 روز تموم بشه ببینیم به چه شکله، حصارت بسته شده یا نشده. آخه مشروب خیلی یعنی یه چیزی جز بدتریناشه برای شکستن حصار. یکی مشروبه، کلی میگم که همه دوستان بدونن، یکی مشروبه، یکی مثلا فساده. یه کار انجام بده که مثلا حلالش نباشه. این دوتا حصار رو میشکنه، خیلی هم سریع حصار رو میشکنه. ولی خب فعلا معلوم نمیشه برای شما، چون حصار شما کامل نبوده که بخواد بشکنه، داشته بسته میشده. باید چلت تموم بشه، چک کنیم ببینیم بسته شده یا نه، که انشالله بسته میشه.
برای اینکه بتونی کمکی بکنی به این قضیه که حصارت بسته بشه، تقریبا 7 روز دعای معراج رو بخون، یا سندو یا سمدو یا من لح المستندو. این دعای معراج رو روزی یک بار مدت 7 روز بخون به نیت اینکه حصار الهیت بسته بشه. و اون دعایی هم که داری خب بده دیگه، میدونی الان شما مثلا عقیقه زدی ولی اون دعای طلسم همراهته هستش هنوز. اون من متوجه نشدم تو کلیپت گفتی هنوز میندازیش گردنت یا تو خونتون هستش هنوز؟ بالاخره اون هست، اون دعای هنوز هست. عقیقه‌ای که انجام میدی شامل موکل اون طلسم نمیشه. چرا؟ چون هنوز طلسمش هست. وقتی طلسم باشه دیگه خودت خواستی، کلا قانون عالمینه، چون خودت خواستی فرشتگان عقیقه اونو نمیزنن، کاری باش ندارن. این موردم هست. نه نگران نباش، کاری نه، هم اوکی میکنم برات، اصلا نمیخواد عقیقه‌ای بزنی نه چیزی. شما 7 روز دعای معراج رو بخونی مشکلت حل میشه، چون عقیقه زدی مشکلت حل میشه. نهایتش 5 تا دونه مرغ سفید و قربونی میکنی به نیت 5 تا آل عبا، به 5 تا خانواده فقیر باید بدی، خانواده‌ای که واقعا نیاز دارن. یعنی اون مرغ بردی براش همون موقع مرغ رو سرخ بکنن درست کنن بخورن. خب به نیت 5 تا آل عبا در راه خدا این کار رو انجام میدی. حالا اونا رو بعد تو حالا دایرکت بهت میگم. ببین یه خوابی هم دیدی که فرشته نگهبانت برده بودت بالا، حالا باید صحبت کرده بود. معمولا کسانی که جن عاشق میاد پیششون اینا مشکلات ازدواج پیدا میکنن، مشکلات افسردگی، ناامیدی و خودکشی. در نهایت میشه خودکشی. این فرشته نگهبان موظفه به شما یه سری کمک ها کنه و کمک های چه شکلیه؟ راهکار بهت راهنماییت میکنه، امید بهت بده. اگر اون خواب نمیدیدی امکان داشت خودکشی کنی، امکان داشت خیلی بلاهای بدتری سر خودت بیاری. چرا به فرشته نگهبان فرشته راهنما هم میگن؟ در اصل کارش همینه، شما رو راهنمایی کنه. کارش این نیست بیاد دخالتی بکنه. اصلا دنیای نور دخالت نمیکنن. میدونی چی میگم؟ دخالتی نمیکنن، حفاظت میکنن. بله حفاظت میکنه. مثال میزنم، طرف توی بچگی گرفتار یه جنی میشه، نه دعا گرفته نه وراثتی و نه هیچ چیزی، مثل همین موردی که بود. خب ایشون مال دعا اینا نبوده دیگه، اماره بوده خوشش اومده ازشون. خب اینطور موارد اگر شخص مسیر رو درست بیاد و از خدا بخواد این مسئله رو براش حل کنه، مثلا نمازش رو بخونه، دعا بخونه، مسیر درست بیاد، 10 نفرم بیان بهش بگم برو پیش دعانویس نره، 10 نفر بیان بهش بگم برو فال بگیر نره، بگه من از خدا میخوام، خود خدا برای من این مسئله رو حل میکنه. مطمئن باش فرشته نگهبانت کمکت میکنه. حالا یا خود فرشته نگهبانت میزنتش یا اینکه میارنت در مسیر یه آدم درستی که مسئله تو برات حل بکنه، یا اینکه مثلا میری یه حرم آقا امام رضا علیه السلام مثلا یهو میبینی خوب میشی. اینقدر ما داشتیم و اینجوری رفته زیارت برگشته کامل خوب و خوب شده. همون فرشتگان اونجا میزنن اون موجود داغونش میکنن. و فال گرفتنتون یه نحسی انداخته روتون. نحسی هم گفتم جن عاشق باعث بسته شدن مشکلات ازدواج میشه، فال گرفتن هم مشکلات ازدواج رو به وجود میاره. اینو دوستم بدونید، اینو خیلی نکته مهمیه. چه آقا چه خانم، کسانی که زیاد فال میگیرن، حتی خود فالگیرا مشکل ازدواجی پیدا میکنن، نحسی خیلی بدی میندازه. این نحسی از کجا به وجود میاد؟ از بس هی موجودات عجیب غریب میخوان توی زندگیت سرک بکشن، توی حاله بدنت ورود بکنن، اتصال به ذهنت بزنن. هی ازش میخوای، مثلا داری فال میگیری، در مورد مثال میزنم، منظورم با این خانم نیست، مثلا طرف عاشق یه نفره میخواد ببینه اون طرف داره چه کار میکنه، هی میره فال میگیره. خب اون جنه اتصال میزنه به شخص مقابل که بتونه آمار رو برسونه دیگه. اتصال به ذهن، نه بنده الهی، اتصال به ذهن. خب این گناهه.
و هی خودتو ضعیف میکنه، هی آلودگی رو وارد میکنه و این نحسی میاره. نحسی که اومد همه چی خراب میشه. رفته رفته مشکل مالی پیدا میکنی، مشکل ازدواجی پیدا میکنی، هرچی بگذره مشکلات مثلا حاله بدن پیدا میکنی، مشکل چاکرایی، یواش یواش طرف سردرگم میشه، مریض میشه، افسرده میشه، ناامید میشه. خواهشاً نرین دنبال فال دوستان عزیز. برین نگاه بکنین توی فامیلاتون کسایی که هر روز فال میگیرن یا در ماه حداقل 10 بار میرن پیش فالگیر، برین زندگیشونو ببینین. یا طرف مجرده یا اگرم متأهل شده باشه زندگیش دچار آشوب و مشکلاته. خود فالگیرا رو نگاه بکنین، فالگیرایی که خانم هستن معمولا همشون یکی دو بار ازدواج کردن طلاق گرفتن. خب این اگه میتونست برای خودش کاری میکرد، نیازی نبود که شما بریم پیشش بهتون بگه. این خیلی نکته مهمه، نریم پیش فالگیر، نحسی میاره براتون. حالا انشالله شما هرزتون رو اگه دارین هرز دارین، هرز حجاب جامع و هرز امام علی رو بذارید زیر توی اتاق خوابت، یعنی جایی که میخوابی. اگر مثلا تو سالن میخوابی تو سالن باشه، تو حال. اگه اتاقی داری تو اتاقت حتما یه دعای عبی دجانه به صورت آویزون باید بذاری. مثلا توی کیف باشه آویزون بشه، نه که وسط سقف اتاق، نه یه گوشه کنار، حالا پشت دستگیره در اتاقت. تخت خوابی اگه داری مثلا کنار تخت خوابت آویزون باشه. یعنی منظورم اینه که زیر بالشت و زیر فرش یا روی کمد اینا نباشه، برای شما به این شکل، نه دیگران. باید آویزون باشه. یه دعای عبیدجانه حتما توی اتاقت بذار. هرزت هم که باید مدام همراهت باشه. خواهشاً دیگه نمازتو بخون، سعی کن انشالله به امید خدا توکل کن با خدا. شما انسانی هستی که میتونی. چرا؟ چون قدرت‌های انرژی، همسویی، تلپاتی، حس شیشمای قوی داری. این نشون دهنده اینه که شما قلب پاکی داری. خب تلاش بکن، نمازتو بخون. حتی اگر اوایلش نتونستی اول وقت بخونی اشکال نداره، نمازتو بخون. حتی اگر دیگران هم مسخره کردن اشکال نداره، شما با خدا معامله کردی، نمازتو بخون. چرا؟ واقعیت بگم، گرفتار یه سری مسائل این چنینی نشید تو زندگیت، از زندگیت الکی 4 سال 5 سال عقب بیفتی. فالم کلن خب گفتی دیگه نمیگیری، کلن اصلا بهش فکر نکن، تمام توکلت به خدا باشه. انشالله به امید خدا زندگیت رو روال میفته، اون چیزی که دوست داری میشی. اصلا نگران نباش. یه راهنمایی هم توی دایرکت بهتون میکنم برای اون حاله بدنتون که مخصوص خودتونه. اسفند خوبه، اسفند دود کنین توی خونه، اسفند و زاج قاطی کنین، 4 کنج دیوارای اتاقتون زاج بذارین. اجنه از زاج و سرکه و اسفند بدشون میاد. ببینین این خانم گفتن که آب و سرکه رو قاطی میکردن دور خونه میرختن. اصلا باید اعلام کنی آقا من میخوام سرکه بریزم، باید 3 بار بگی بسم الله الرحمن الرحیم، بگی موجودی نسوزه، چون سرکه واقعا میسوزونتشون. ما چرا میگیم وقتی حمام میرین یه دوش سرکه هم بگیرین که هرچی نحسی و سنگینی از رو حاله بدنتون بره. واقعا میسوزونه، سرکه و نمک میسوزونه، زاج میسوزونه، اسفند میسوزونه. تو اسفندی که تو خونه دود میکنی برگ بو قاطی نباشه، اسفند خالی، زاج یا کندور، این چیزا رو میتونی همراهش بذاری. حتما باید هوا روشن باشه اسفند میکنی. غروب، دم غروب که میخوای اذان بگه نه روشن نکن، مثلا ظهرا اسفند دود کن. اگر هم میخوای اسفند دود کنی 40 روز وقت بذار، یه دوره 40 روزه اسفند دود کن، صدقه هم بده. انشالله به امید خدا زندگیت به روال میفته. حالا الباقی رو بعدمی میگم که تو دایرکت بهتون بگم. انشالله موفق باشه، انشالله به درد تمام دوستان خورده باشه این فیلم. خواهش میکنم عزیزان، دوستان عزیز، به نشانه های الهی دقت کنین. حتما این نیست که فرشته نگهبان بیاد تو خوابت یه چیزی رو بهتون نشون بده، نه. به نشانه های الهی دقت کنین. امکان داره یک بچه‌ای یه حرفی رو بزنه، همون حرف اون بچه مسیر زندگی شما رو تغییر بده. امکان داره یه فیلمی باشه، یه کتابی باشه، یه زیرنویسی توی
یه فیلمی باشه. به نشانه های الهی دقت کنین که مسیرتون رو گم نکنین. من الان توی اینستاگرام یه ادعایی رو میذارم. خب کسایی که میخوان حاله بدنشون قوی بشه، کسایی که ترس دارن، استرسی هستن، خب این دعا رو هر روز بخونید. روزی 2 بار 3 بار اینو بخونید. شبا قبل خوابتون بخونید. مثلا اگه شب قبل خواب 2 بار 3 بار بخونید، مطمئن باش دیگه کابوس‌های بدی رو نمیبینی و به مرور قطع میشه. به مرور قطع میشه. اینجوری نیست با یه بار خوندن دیگه قطع بشه. کابوست به مرور قطع میشه. خیلی از موجودات، از جن‌ها، انرژی خارهایی که بی خودی هستن، بهتون اتصال نزدن ولی دورورتون هستن، با خوندن این آیات و اینا از بین میرن یا ازتون دور میشن. الان استوریش میکنم با امید خدا. خدا پشت و پناهتون باشه. انشالله همیشه شاد و پیروز باشین. انشالله شنبه یه کلیپ در مورد اون مبحث تخم مرغ میذارم و یه موضوعیه، چون الان کلیپم طولانی شد اینو تو اون ویدیو میگم. خدا پشت و پناهتون باشه. یا علی.